خب بار دیگر سلام دوستان گرامی. انا کم تر پیش برای شما گفتم که یک دیگه سوال آوردیم در اومدن که یگان مشکلی میشود آیا نه. همین برادر که از دیدین 21 روز با فکرم شید اومدنش نهم اومد. همین خیلی 21 روز شدگی امروز اومد برای پاتنت سپاریدن. انا اکم میتونی خود دامش گپ زنی چه خیلی سپارید در اومدی مقصد همین اول چخیلی تازه رفتی پاتنت سپاری آسانه قینه یا که برای شخصی که روشی را میدونن نمیدونن همه امیر اگر بگوی خوبی باد میشود برای هسته بچه ها که ایجا اگر سرتیفیکت گرفتن نتونی با هسته بچه هایی که حق خدمت شون همیتی اردام میکنن پیاده میگذرونن اگزامینه چخیلی شده که خودت مقصد گذشتی یا که گذراندنت ما دروما وقتی دروما برابر ما وقتی اگزام را گرفتند انا همون سوالایی که اومد در اون کامپیوتر خودم گذاشتم اگر زبان روسی را خونده که تونستی شلوکی به مشکلی میزگاری کم ترک سواد باشه کم تا سواد باشه اگر ندانی چی گم میشه باش 6000 بافیم بچه ها را حق خدمت چون همیتی هم خیلی 6000 میتی بعد اگزام تا میگیرن اگر ندونستی خب خیلی نمیخواه بچه ها گفته بودم که اگر برویان چی گه پیشید نشید یعنی پیش از یک ماه شدن مقصد بسپاری علاقه برای شما آسانی می شود به سپاریدن اشتراف نه برادر اومدنشان یک ماه نشده اومد برای پاتنت سپاری اما اشتراف 10,000 که در بارش می گفتیم امورا شخصای میسپارن که رجیستراسیونشون یعنی که در اومدن به روسیه یک ماه گذشته باشه همون شخصا میسپاره اگر پیش از یک ماه در مدت 28 روز بسپاری علاقه به سپاریدن اشتراف هم خیلی علاقه یگان اشتراف 10,000 یگان چی برای شما نبود نه ما یگان مشکلی خیلی سلامت باشه تبریک سپاردیم به یگان مشکلی